سلام و وقتتان بخیر. آغازین روز سال نو برای همه‌تان تبریک عرض میکنم. آرزو میکنم سال نو خوب و خوش آغاز کرده باشین و امروز که اولین روز سال نو است تا این دم براتون خوب و خوش گذشته باشد. ما و گیتا جان از فرصت استفاده کرده اولین روز سال نو خواستیم مهمان شویم و مهماندار هم باشیم و فرهنگ یکی از ولایت افغانستان و یکی از نژادهای افغانستان و تصویر بکشیم از مردم هزارجات ما که در ایام نوروز چی رسم عنعنات و چی فرهنگی دارند. افغانستان همون گونه که میفهمین کشور فرهنگی است و اقوام مختلف افغانستان با فرهنگ‌های مختلف جشن نوروز تجلیل میکنن. ای که مردم هزاره ما چگونه تجلیل میکنن امروز ما و گیتا آمدیم تا که آگاهی حاصل کنیم. واقعا خیلی جذاب و دلچسب است. قبل از اینکه سراغ مهمانا بریم و همچنان با خواهرای ما و برادرای ما صحبت‌های در رابطه با فرهنگ مردم هزاره ما داشته باشیم، جا داره که سراغ گیتا بریم چون گیتا هم با ما آمده. اما صوفیا دیگه چی بگیم؟ خب به نام خداوند بخشنده و مهربان من هم آغاز میکنم. عرض سلام دارم خدمت تمام شما بیننده های عزیز و همچنان سال نو به تمام شما تبریک میگم. البته قسمی که سمیتا جان گفت امروز روز اول سال نو هست و ما در خدمت شما هستیم و شما میتونید بیننده برنامه ما باشین. البته ساعت 2 تا 4 بعد از ظهر و از داشته هایی که امروز در روز اول نوروز تقدیمتان میکنیم شما هم آگاهی پیدا بکنین و اینکه فعلا ما در اینجا آمدیم و با دوستای ما که از اقوام هزاره هستن میخوایم معلومات حاصل کنیم که چگونه رسم و رواج دارن و اینکه چه کارهایی را در روز نوروز اینا انجام میدن. شما هم میتونین با ما همراه باشین. خب سمیتا جان مهمانای ما رو خوش آمدید بگوییم و سلام علیکم می داشته باشیم با تمامشون. من نمی‌فهمم از طرف شروع کنیم یا از این طرف. خب به هر صورت بر تمام شما سال نو تبریک میگم. خب شما با ما باشین تا بدانیم که مردم هزاره ما چی فرهنگ عنعنات در روز نوروز دارن و چگونه این روز خجسته و آغازین روز سال تجلیل میکنن. خب چون بزرگ ما در این جمع بابا هست، از بابا شروع میکنیم در رابطه با موضوع و شما را خوش آمدید میگم و اولین روز سال نو براتون تبریک میگم. سلام داریم بلده پاک شما، مخصوصا شما و همکارای شما. دیگه اول سال نو بلده پاک دوستای خود تبریک میگم. امید داریم که یک سال خوب در پیش روی داشته باشد. دیگه دعای با پیش می‌نمی که یک سال خوب پر از خوشی و بسیار متصاحب داشته باشید. دیگه پاک شما. زنده باشین. تشکر. ما هم یاد نگیرم پاک یعنی همه یا کلگی. خب یک سال نو بر پاک تبریک باشه. یاد گرفتم. خب فاطمه جانم به نمایندگی از دختر خانم هایی که در اینجا هست البته صحبت می داشته باشه. فاطمه خوش آمدی. سال نو تبریک. سلام منم خدمت کلگی از شما و همکارای شما. ما هم سال نو از طرف از خود بلده کلگی شما تبریک میگم و از خدا میخوایم که شما کلگی شما یک سال نو خوش را آغاز کرده باشید. تشکر. زنده باشین. از که سال نو بر ما و بر بیننده های ما تبریک دادین و همچنان یک لهجه هزارگی قسمی که من صحبت خود شنیدم بسیار یک لهجه البته هم سخت است به نظر من هم دلچسب است. بله گیتا جان تو نموشه تو باید تو هم واسطگی گپ بزنی. خب من یاد ندارم اما کوشش میکنیم. ما خودت اینجا آمدیم که از امور رسم و رواج ها و اینا چه قسم صحبت می داشته باشن ما کم و کم حداقل یاد بگیریم. خودت یک کلمه یاد گرفتی اما ما کوشش میکنم که یگان کلمه حداقلش یاد بگیریم از لهجه هزارگی. آموختن زبان بسیار مهارت دارم. امروز کوشش میکنم در این بخش از برنامه کم کم هزارگی رو هم بتونم صحبت کنم. امیل کم کم لهجه‌ام تغییر کرده تا آخر برنامه ان شاء الله تغییر میکنه. تغییر میکنه. خب سمیتا جان اگر موافق باشی از بابک فعلا بزرگ است در این جمع یگان قصه و یگان گپکو داشته باشیم. بله یگان افسانه. بله راجع به سال نوی که مردم هزارجات ما چگونه سال نو تجلیل میکنن، چی فرهنگ عنعنات در جریان سال نو دارن تا کسانی که بیننده برنامه ما هستن آگاهی ندارن آگاهی حاصل کنن و مخصوصا کسانی که خارج از کشور هستن و هیچ جای به فرهنگ‌های مناطق مختلف افغانستان بلدیت نداشتن. خب بابا میشه که مایک بالا بگیرین صحبت. اول که فرهنگ هر منطقه هزارجات یک مقدار فرق داره. دیگه همزو خاطر ما فعلا بلدهشم یک دانه افسانه قصه مونم به خاطر که اول سال اکثر کسا که انمی سال نو تجلیل مونیم و دمنی خودون خود اول خوب افسانه متر گرم و نرم میشنوی بعد از سال نو خرش شروع مونیم. یعنی سال نو با قصه آغاز میکنی؟ قصه شروع مونیم. ره مو خو کلیگمون متر جمع میشیم این میرقم مختی یک ما اون منج میشنم بلده زوا قصه از رگی مونم
خب بابا جان افسانه رو شروع کنیم، ما و گیتا جانم بشنویم که چه قسم شما سال نو با کدام افسانه ها آغاز میکنیم. پیش از اینکه ما موسانه شروع کنیم یک پله چای برم و یک پله چای بخوریم. بعد از او بخیر ما همین گلون ما یکم ذره ترشه. بعد از او باز بلده شما مو تگ افسانه خوب قصه مونه. بله او بچه‌مو چای بیار. ما و گیتا هم از راه دور آمدیم، مانده و زله شده بودیم. روز اول سال نو است دیگه، باید ما در دیگه رسم رواجای دیگه مناطق ما اف میوه است. بابا شما اف میوه ندارین چگونه در ایام نوروز؟ امی سوالا رو بلده نسیم بلدش خوب پاکش موگه پاکش قصه مونه کی چی رقم است چی رقم نیاز. ما فعلا کم مریضم دیگه نسیم بلدش موگه خیلی خوب میشه. خب خداوند شفا بده بابرم جور بشین بخیر واسه خسن. شما این قسم میکنم. آره بلدش موگه اینالی با این موسانه قصه کنم. بعد از اوسانه بلدش موگه کی فرهنگ از چی رقم است در کجا چی رقم است. خب میشنویم ما از بابا. ما نوش جان میگیم چای بابا. شما نوش جان که ما بلدش مگه اوسانه قسم بود نبود. در زمان خیلی گاه یک آجه بود. این آجه مشهور در آجه نوروزی بود. آجه نوروزی که بود به خاطر آشوب مشوقش نوروزی زندگی میکرد. هر سال 20 روز پیش از سال نوی زنده میشد. بعد از اون وقتا که میمادک هر روز در خانه خود رفت، از خانه خوب خود نوربند میکرد، دولی میکرد، جور میکرد، از اونجا باز بور میشد میماد در پیته و خانه خود میششتک. هر روز منتظر ازی بود که تا نوروزی بیه. این میتا هر روز تیر میشد تا یک روز دیگه در ایده پیته و خانه خود نرفت. امو تو دولی که در خانه خود ششت. یک روز شش، دو روز شش، سه روز شش. یک روز امو تو دم خانه بود که غالمغال و سرصدای بچکچاز برومه. اون مزونج از خانه خو بور میشه میده پیش درگه خو سعیم نه که کلی غالمغال نه بچکچا خوشه دخترو خوشه سربلق خزخزک مونه دلش طاقت نمونه. اون مزون چورکی مره در پاله یک گوجه دیگه میگه امروز چیز گپ است که تو پاک خوشه کلیگی شه سربلق خزخزک مونه. بعد از او آجا بلدش میگه که امروز روزی نوروزه دیگه. او وقتا سوال نه که امی امروز که روزی نوروز ام نوروزی کجا شد؟ آجا بلدش میگه که نوروزی چند لحظه پیش این مزینج تیر شد. وقتی که آجا خبر میشه که نوروزی از اینجا تیر شده امسال بسده همزو مشوق خونه میرسه. بعد از او خود میگیره چقرامونه وایمونه موی خور میکنه. بعد از او کلی میور سایمونه در عقیده از مو مردم اینی رقمه که اگه آجا اونو وقتا خوده دریا زد اونو مثال خوب سال پورا و پوربرف و خوب سال نعمتو میه. اگر اون مواجه خوده در بندی یا در کلیکو زد اون سال خیلی یک سالی بعد سالی پر خاک سادی اموتور ات خوبش نمیه دیگه. اگر اینمی آجه خوده در بغل اتکو زد اون سال مگه امسال هم اون تو سالی بعد و سالی گرمه. بعد از اون ما بلدشمو بگم که در اینمی آجه نوروزی که است هر سال 20 روز پیش از نوروز زنده میشه و بعد از اون مورد امزو جای گاینه قرار خواهم شد تا یک وقت بیرسه که او در امزو مشوقه خو نوروزلی بیرسه. اینی هم بود قصه امروزی از امید داریم که خوش شما آماده شد و پاک شما را خوش کرده باشم. واقعا افسانه خیلی جذاب و جالبی بود. ما رو دم تو بردم و طرف ما یک چک میکنیم و آرزو میکنیم که امسال یاجه خود بعد دریا بزنه تا یک سال تر و با تراوت داشته باشیم. خب گیتا جان. خب سنتا جان زمانی که بابا البته قصه میکرد به لهجه هزارگی کمتون ما فهمیدم اما یگان جایا رو من نفهمیدم که بابا چی گفت. بخصوص همون یک جایی که گفتین بور میشه چی مانا میداد؟ یعنی تیر میشد یا عبور میکرد؟ بور میشه یعنی از داخل خانه بیرون میشه. خب ما فکر کردم که خیلی تیر میشه. پیشانش ما فهمیدم منظور پیشان سینگار بود. هر خدا پیشان میکرد ما چون یک قسم واژه‌ای گفت بابا که دولی یعنی خدا دولی زیبا میکرد زیبا مقبول. خوب است. خیلی بیدی بابا از اینکه ما افسانه‌اش قصه کردی. خب سال نو شما با می افسانه همیشه آغاز میکنین و قسم میمان که می قسم میکنین نمیه برش؟ هر سال می رقم میمانا داریم مثل شموری دوستان میجمو بلدیزونا این می رقم افسانه از ریگی قصه منه اونا میشنه در پلیز یک چای مخریم یک چند دقیقه قصه منه و میخندی به خاطر که سال نو. خب بابا هر باری که شما این قصه را برای دوستایی که مثل ما میآیند پیش شما قصه میکنین اما قدر براتون دلچسب است یا خسته کن میشه براتون؟ نه دیگه ما
همه دوستا که به خوش از به خوش از من میه دیگه، همیشه اونا می از من زیاف میگه که خیلی خوب شی بود دیگه. ما یعنی هر بار که شما این قصه میکنین بیشتر ازش لذت میبرید. امروز ما که بیننده عزیز قسمی که میبینین واقعا در یک فضای متفاوت تر هستیم. یعنی ما همچون خانه تابال ما و گیتا جان ندیده بودیم، همه دیکورش متفاوت وطنی و منحصر به مردم هزارجات ما هستند. دسترخوان خیلی مقبول، دیوالا با حاویزهای خیلی مقبول دیزاین شده. یکی چی هست راجع به اینا هم پرسان میکنیم. همه دستوزی هست قسمی که معلوم میشه. باید گفت که در برنامه امروز ما موزیک یا موسیقی ازادگی هم داریم به خاطر که لحظات خوبتر و خوشتر باشه. و ما تدارک دیدن که ما گیتا جان پذیرایی خوب کردن امروز. حال میریم از قندولک بالیم چیش هست نباشه میپرسم، سال نباشه تبریک میگم برش و راجع به این فرهنگ پرسان میکنم. چه قسمی دسترخوان شما هر سال هم قسم اومده میسازین؟ باید دسترخوان نمین گونه باشه چه قسم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما بلده پاک شما از صمیم قلب سال نو تبریک میگم و امید دارم از خدا میخوایم که شما یک سال نو پر از خوشی داشته باشین. و ما یک فرهنگ داریم هزاره ها که امی دسترخوان که جور منیم، مثلا امی غذاهای متفاوت جور منیم و که یکی است بولانی است که ما ایرا جور منیم از کچالو مثلا پخته منیم در تندور پخته منیم. دیگه وش است خجور میگیم که یا روغن جوش خب بوسراق است که بوسراق منظورت از بوسراق؟ بوسراق خجور یعنی دزو با خمیر خوب سخت جور منیم بعد در روغن پخته منیم مورا. دیگه اینی تخم مرغ است که تخم جنگی منه در سال نو بچه. دیگه اینی نانی چپاتی است که کل خانه از این در سال نو پخته منه. دیگه گندم بریان است که امی مردم از گندم بریان زیاد ام استفاده منه چون ایام سال نو است، مردم خوشحال چون خوشحال است کلگی. دیگه اینی خمیر چی است؟ خمیر پتیر است که هم دسترخوان فکر کنم دستوزی است نه؟ دسترخوان ما است. این مخصوص ویژه نوروز است؟ آره این دسترخوان ما است بلده دسترخوان نوروزی. خب اینا ادامه صحبت از برادر ما پرسان میکنیم که یعنی فکر میکنم سیتا جان اینا زیادتر معلومات دارن چون من دیدم که نقل میدن. خب میشه از شما بشنویم که این نان شیرین است، شور است، چرا نان باید بگذارن؟ یعنی فلسفه هر کدامش با ما بگین. یعنی هر کس مثلا ما هفسین وقتی که دسترخوان هفسین میشینیم هر کدامش یک معما یک راز یک علت خاص داره که روی دسترخوان میگذاریم. حال شما بگین چرا نان چپاتی، چرا تخم جوشنده، چرا روغن جوشی چی گفتین؟ خجور. یک نام دیگه گرفتیم. مرا مجال بدین ما یک دفعه مثال نو تبریک بگم برای شما. سوشن بیننده یک دفعه نگی چی رقم نه ما مزال دادیم. سال نو بلده شما تبریک میگم. بلده همکارایشون در آریانا نیوز امید سالی خوب داشته باشین با برنامه خوب کیل بشین به اندازه بابا و پامیر. دیگه تاماتو ریب شید به اندازه هلمند و آمو. دیگه بلده آقای گو برارون سال نو تبریک میگم. امید سال خوب داشته باشین. دیگه انشالله کسایی که راجت رو کنه یک دیگه برسه. دیگه همچنان برای کسایی که مرحمیل از توغم چی در 34 ولایت در داخل در اینجا است، چی از بیرون از مرزهای افغانستان و طرف آوا است. آواز نور میشنوم مرتوغم میگن سال نو بلدش تبریک گرزونیم. امیده که سال خوب خوش را داشته باشد. دیگه در قسمت از این دسترخوان گفتین خیلی معلومات داغیم بسیار خوب معلومات از این زیادتر چون به خاطر از یکی کار است. خاطر شما نقل دادین؟ خاطونو خیر مو آبم جور نم تو غونی مینگرنی بلد خاصی دیگه. خب شما هم چون بلدیت داشتید به خاطر ما چرا گندم بریان در سر دسترخوان سال نو گندم بریان باید باشه؟ چرا نبات باید باشه؟ چرا گر باید باشه؟ چرا تخم باشه؟ یعنی با ما کم کم بگوین چی دلیل شما میمانید؟ خیلی نقطه شکری اشاره کردیم ما ولدش میان پاکش میگیم. در کل فرهنگ مو ازرگیاک هستن. هزارجات پیشتر گفتیم و بارمن زیادتر ده هزارستانی. هزارستان دو رقم فرهنگ. یک فرهنگ کسایی کم داد از عاقلان دن در کابل. او فرهنگ سرنشینی از خود انتخاب کردن. مثلا افسین که شما گفتین افسین تیار میکنه. از او سمنک تیار نه دیگه تیار نه. در پالی از خیلی کم از فرهنگای روستای خاور در بلده خواه.
دیگه در فرهنگای از مو کسه در سابقه نوروز به خاطر مثل دمی در فرهنگ خود افغانستان از ما بسیار در روزهای تاریخ داره با یما و آریانا و جمشید از اون سابقه تاریخی داره خراسان تاریخی نوروز بلدش بسیار اهمیت می‌داشته یعنی رقم در فرهنگ زرگی از مو هم نوروز بسیار جایگاه ویژه داره از او خاطر مو را بسیار بلده اهمیت داره روز نوروز و یکی از وقت خیلی پیام میگیری بلده نوروز آمادگی میگیری یه چیزایی که امروز سر دسترخوان میگنی البته پاک چیزای از مونیه که ما سر دسترخوان میلی امروز همون قدر که گفتیم شما همون قدر شوین داریانا بس راحتین دو گشته پس قدم کارخ نگین که مور قدر نکرد فقط این چیزا رو آوردیم مثل پیرکی است این پیرکی بسیار یک گب کټه خفتره پیرکی ما آماده مونیم پیرکی سوزیه بله آره سوزی رشقه و شورکی رشقه و شورکی که است یه خاتونونی که خوب سرشته داشته باشد بله یه از اولی پارتمای سور و جوزا از لب پچیخ میکنه خوش کنه تا دمای دل این خشک و نگهداری میشه قد کچالو یک جای جارونه بخاطر مودهی باور است که مثلا اگه سبزیجات بخوری مثل شیریش خشک کنه بس چیز دیگه اون روز نوروز اگه سبزی بخوری سال بسیار خوب میاد سال سرسبز میاد ما از بخاطر سبز کشنیم امروز که سال ما سبز باشه ان شاء الله دمی باور باشه ان شاء الله موشه دیگه گور و نبات کسته گور که از کلگی رو مخرد افغانستان کلگی از خاطر از مو به خاطر او شیرینی سوغاتی از کابل میره مثلا کس گوسفون مار سودام نه سوغاتیش گور میره نبات پس رقم میگه تبرک کده از مزار میاد درست از مزار شهری مولا بله از او خاطر او را تبرک میلید سر دسترخوان خو گندم بیریو کی خوردنی از مو سره از خاطر از آدم علیه السلام از چیز بور شد از بیشت بور شد از او خاطر مود احترام از اوی را گندم بیریو رو دنج میلی دیگه چپاتی هست این چی را بسراغ پیشتر گپ شد بسراغ تو بلدشون برین ترس پخته نشده امید تاخیر برنامه پخته شه او چی هست او چقدر جالب داره بسراغ این قدری پخته میشه اون قدری خمیره شیرین است خو شیرین نره طعمش میتونه جور کنه دیگه او خجوره یه که بابه محمود رو میگه که تنازی دو از خاطر که زیاد اوشروتونیه تناز پر بر نگده او خجوره دیگه نان مغزی هست این نان مغزی از ما بسیار از غذای اصلی هزارستان تاریخی از ما هست که از آرد قدروغون زر دیگه از خاطر از یک خوب پخته شوه و در نوروز از خواستر جرمنی یه چیزه خوبتر باید از او خاطر شیر دمنش میندازی خیگنی خورو میندازی خوب خوشمزه باید دادان خوبی خوش میرسه خیلی خوشمزه سینتا جان باز بعد از ختم برنامه ما خودت از کلش یک چشک میکنیم حتما چرا ما واقعا امروز جای خرسندی است که در این جمع هستیم و از فرهنگ مردم عزیز هزاره ما البته معلومات حاصل میکنیم و میشنیم واقعا به من خیلی جالب بود بین در این لحظات یک شعر هزارگی هم داشته باشیم ببینیم که در قسمت شعر و شاعری اکثرا در ایام نوروز کوشش میکنن فعال ببینن در برخی ولایت افغانستان شما هم شعر و شاعری یا پا دارین ندارین چگونه از کدام شعر بشنویم این لحظات از دختر خانم‌های خیر خیلی خوبه رو از بابا اجازه بگیریم که مو در اجازه ازیه دیگه که دکتر رو میگه یا باشکشار رو میگه شعر یاد داره خوبتر بر ما امروز تکلمه کنه اینی نوسگون رقمش که کم کم یاد داره دمو تو یک دفعه ما میدیدم که دمو در وقت پس خانه که ما رفته که ترواش میمد گیبرینگ در گوش میموده که اینیا خواندم که اینالی بینگرنم دیگه که در پیش از ما چه رقم میخوانه خب بسیار خوب اینا خب بابا اجازه دیدی؟ اجازه خب ما باش در نوبت از خود خب بلدیم امزی مردم از شما سال نو رو مبارکی بدیم خب اول سلام عرض منم بلده کلگی شما سال نو را از طرف از خود خب بلده کلگی شما مبارکی میگیم و بعدش ما ما یک شعر در نظر گرفته گفتی امیر باید اینجا بخوانی روز سال نو سال نو را اینجا با یک شعر خد یک دیگه خوب تیر کنی بسیار خوب خب میشنویم از شما شعر زیبا را دل سنگ تو بچی نرم نموشه خندای یخ تو بچی گرم نموشه دو تاری دنبوره شاید علی غمای دل مو به تو کم نموشه غمای دل ما به تو کم نموشه عجب که عجب نور بندی علی مغل بچه یکاولنگی علی مغل بچه یکاولنگی علی دایم در فکر درس و فکر خواندو عجب بچه با فرهنگی علی
عجب باچه با فرهنگ علی فضای دل مبارانی داییم دوچیم میزار مگیریانی داییم دوچیم میزار مگیریانی داییم نصیبم از جهانی به سر و پا دلی زار و پریشانی داییم دلی زار و پریشانی داییم آور کی چون کده افتاو نمایه پری پی کرده پاسی او نمایه پری پی کرده پاسی او نمایه هزار کرد که موشم پشت و پالو دچی میزار ما اید خو نمیایه دچی میزاری ما اید خو نمیایه یک قسم آدم بینه در اون فضا دیگه گیتاشون خدا کنه که خوش بمدشه این شعر هزارگی رو موجود که دادی خدا کنه بسیار یک شعر عالی خیلی عالی بود. صدای خوش شما آمد. نگفته نمونه بسیار عالی بود. مزارگی چه قسم بگیم؟ خوش آمد؟ خوش آمد خوش آمد؟ خوش آمد خوش آمد. خوش آمد. خوب شعر مقبول بود. خب سنیتا من فکر کنم خودت میخوای 100% دیگه یاد گرفته از من 100% باید دیگه یک نفر آدم ببینه روز اول نوروز آمدیم بالاخره باید یاد بگیریم یک چیزی رو چی میگن یک از قسمت فرهنگ هزارگی ما باید یک کار یک زبان یک چیزی رو خب باید ما بدوزیم. خب سنیتا جان خوب است که در رابطه با می دیزاین که در پشت سر خودت و پشت سر ما همچنان هست از فاطمه جان بشنویم و برای ما کم در رابطه با این توضیح بده اگر فقط شما در ایام نوروز همین قسم خانه دیکور دیزاین میکنین یا اینکه دایم خانه شما همین قسم دیکور دیزاین داره؟ خانه از ما معمولا کسته همیشه این رقم است همیشه ما خانه خرین میتر دیکور هزارگی داره و این کسته اونو پوش کرتی از ما که او قلمی کوک کده و کوک قلمی مگه و اینی دیگه پرده روی خانه ما که کوک گراف مگه اینی ای پوش کرتی رم کسته امزو کوگی چی مگه کوگی قلمی این دیگه رایش هم کسته اردویشی از مو کوگی گرافه یا پرده است دیگه اینا پرده روی دیواریه که اینا را مو گرافی میگی بله از نکسته زیاد زحمت میکشه خاتونان از ما کلوک خوب است بسیار خوب. من شنیده بودم که می کوک کرتی را نامزد توفه میداد به نامزد خود اگر درست گفته باشم دقیق است؟ اینا را معمولا هم دخترایی که تازه نامزد میشه اینا کسته کوک منه جهاز خانه مگه که بلده خوب بلده امزور شوارای خوب کوک منه دختران مثلا پوش کرتی کوک منه پرده کوک نه بلده خانه خود دیگه سربالشتی کوک منه اینا را پگم نوبری بلده خانه خسرخ کوک منه. شما به خاطر خانه خسرخ خود کوک کردین؟ میخواستم بپرسم. خب تا حال که من خودم عروسی نکردم اگر عروسی کردم انشالله حتما که آماده چیزی میشم. آماده ساختی نساختی. خب از صورت یک وقتی کوتاه که موافق باشیم بگیریم. پس یک وقتی کوتاه بازم با شما هستیم با صحبت‌های شیرین و در رابطه با فرهنگ مردم هزارجات ما معلومات بسیار خوبی حاصل خواهد کردیم. همچنین بعد از وقفه یک موسیقی خوب هزارگی هم خواهد داشتیم. در حال حاضر وقفه. بیننده نیمروز هستین از اینکه با ما همراه هم کلام هستین. جهان سپاس. همچنان جمع ما در این روز نوروز با خواهرها و برادرای هزارگی ما گرم است و ما هم صحبت‌های بسیار خوبی داریم. دل ما نمیشه که بخش تمام کنیم چون صحبت‌های بسیار خوبی دیگری هم باقی مونده که راجع به فرهنگ مردم هزارجات ما در ایام نوروز بشنویم. بازم سراغ بابا میریم. اگه چی که بابا خسته هم از فکر میکنه بسیار خسته شده اما میخوایم که راجع به فرهنگ هزارگی گذاشته از این دسترخوان زیبایی که آماده ساختن گذاشته از این شعر و شاعری و افسانه که میگن در ایام نوروز دیگه چی فرهنگ دارد. بابا اگه خودت خسته هستی میشه به نواسه بگی که ما بلده نواسه میلم که امی بوگا یک کم زره دیگه از ما کم مریضم پیش رگم گفتم دیگه بلده شما امیر نوسی ما میگه بلده شما منتظر آجخ نیستی بابا. خب میشه شما در رابطه با اینکه در نوروز گذشته از این دسترخوان نوروزی زیبایی را که آماده میسازین دیگه چی فرهنگ الان دارین؟ مثلا در برخی ولایت ما میرن با بزکشی میرن بچه‌ها دختران میشینن فال میبینن میگن که سال آینده نامزد میشیم نمیشه. این موارد میشه در رابطه با این موضوعات هم دخترم مثلا بچه‌ام هست اون بچه‌ام فال میگیره بچه‌ام فال میگیره شما میگیرید. خب راجع به ما پس بگین راجع به فرهنگ مردم هزاری ما. تشکر حتما. از اول بگیم بابا از ما کسی دمی وقتا چند روز پیش می تا یک تو بورس داد دیر چوخ سلفان تو ما گرفته از خاطر زیاد خدا شفا بده. ان شاء الله شفا بده.
ارزم بلده شما که فرهنگ شما دوری کردی پیشتر دمگیرک اول ملده شما گفتم که فرهنگ تجلیل از نوروز در افغانستان خیلی روزگارهای بسیار پیشین از ما فرهنگ تجلیل میکردن باز در 2003 هم میرقمن باز منطقه خیلی کم فرق داره ولی تقریبا بگیم که یک رقم تجلیل آره مثلا از سوی شما گفتین به خاطر از اینکه منطقه از راه بسیار کوهستویه برف زیاد میشه یخا نمیشه برف نمیشه یگان وقت بزکشی مو نمیتونیم ولی بزکشی در فرهنگ مسته دیگه داستانی که خان افسانه که بابای خان یا افسانه بلده مسته خیلی زیاد افسانه آج نوروزی بسیار معروفه که از نسل به نسل بلده مو رسیده دست نرسونه بله باز دیدامش افسانه رو میشنیم بچه‌ها دو بیتی میخونه دخترو دو بیتی میخونه باز یک چیزی که بسیار بلده خیلی معروفه همین کلی که یک جای جول میشه در خانه کتکلون خود طول میشه کتکلون حتما خط میخونه باز یک کتاب داره به نام ملهمه یا نوروزنامه باز در اونجا روش مونه که امسال نوروز در کدام روز شد شنبه شد یک شنبه دوشنبه سه شنبه شد بار هر روز که است ویژگی‌های خاص از خود داره مثلا شنبه اگه شد چه سال میه باز اونجا امیر کتکلون از مو کتکلون عاقل کلگی را با آواز بلند میخونه کلگی مرو میشنوه که امروز نوروز این رقمیه خاتونم میشنوه دخترم می جمع کلگی مثلا نوروز روز یک شنبه هم ده خیلی نوروزی خوبه مثلا سالی آوتویه مثلا خرموز زیاد میشه پادشاه گردشی خیلی زیاد میشه یعنی چیزا هست دیگه آفت ها هست یعنی خلاصه او چیزی که در روز باشه امور بلده میگه باز هم زو خاطر یعنی باز یه عاقل که شنید بس یه عاقل دوم میگه یعنی رقم مثال این رقم یک سال ده آمادگی داشته باشیم که چی گپ از یعنی گپ انتقال میتونه از یکی به دیگه بله یک زخ خو نمیشه نه خب گپی که از این چیزی که میشه بود از روی کتاب امور دیگه از پیش دیگه از جورنال بسیار خوب در رابطه با موسیقی بگوین که موسیقی چیزی که میگن یعنی میراث از بابی من از بابی کلون از همین دنبوره است دنبوره خیلی میزنم تنها از زورستون یک سمت شمال دنبوره در افغانستان اونجا رواج دیگه از یعنی است دیگه بولبی منه دختر خاتونو دایدو میخونه خیلی زیاد رواج داره در منطقه اسمو دیگه دایدو یک نوع خاص خواندن است مثل دو بیتی که زنها با دریا میخوانند دیگه از مناطق بسیار مو دایدو میگه در زرگی از دختر خانمایی که اینجا هستن دختر خانم یا نداره اینجا نه یا کو از اولادای پس نقله یا یاد نداره او خیلی سابقه خیر بس کدام وقت دیگه اگه آریانا اگه شما خوش داشتین کدام وقت بلدین پیدا مونین برنامه اول قدش ما آشناستید شما دی خوبی آسانی اعلان نمونی راست برنامه دیگه هم خواهد دیگه بلده شما بگم نوروز باز کلگی در روز نوروز سرسفه جمع میشه اونجا سرسفه جمع میشه مبارک بایی میگه سال نوش مبارک باشه ریزار دیسکاتار ما خونه یعنی رقم باز اینجا تیت پرک میشن خانه مثلا 4 نفر خانه یک نفر 4 نفر خانه یک نفر خانه گشتک مونه دوره این رقم میه اگه کسی که نامزاد باشه باز نوروزی میبرن معمولا در تمام ولایت های افغانستان از شما چه قسم است خیلی خوب جای آماده گپ شما دیگه نوروزی رواجه خیلی زیاد نوروزی رواجه مثلا دخترو دمی آرزوش یک روز نوروز بینه که بلده زو نوروزی میه دخترو شعر میخونه که کشکی یخهای قاده سرچی موشدی وقتی یا اردونی نوروزی موشدی باز همین نوروزی میره نوروزی خیلی رواجه یعنی دازی عاقل که ما بریم یعنی بسراغ مثلا پتری میچوده ولی از ولی پسان رواج شده مثلا دایکندی غور پیسود و جاغوری ولایت غزنی از کابل مثلا جلیبی مبره یا مثلا کلچه مبره ماهی مبره یه چیزا را پس یعنی میره در بسته عاقل توزیع مونه و در گذشته چی قسم بوده در گذشته هم همین قسم در کسایی که خوبم بومی هستن و چگونه در سابقه که بوده یعنی پتری بود خدالوا میکرد پتری چیه؟ پتری نان مغزی که پیشتر بلدش شده تو بله پتری که در حلوا این پتری رزگرکترگه ولی او پتری خیلی کچه گیرده میدن کچه است دیگه بسراغ هم مبره خوب شد گفتی بسراغ خیلی مهمه دیگه یک کارتن بسراغ مثلا قشش تان پتری مبره یک دون کالای خوبک باشه سابقه بلدش میگم تیتریس یعنی بخمل اینو رواج بود بلدش میبرد حال که چیزای دیگه خیلی تغییرات زیاد آورده کراره شده خب اگر موافق باشی سنتا جان یک آهنگم بشنویم با می دنبوره بابا البته که از سابق برش مانده ما شما ماده هستین شما که بشنوید خوبه او دنبوره را پیش چیزی که فواد بخونم و اینو را پیش پرموش نشه یک چیزی خیلی کټامون که بس مره گوش کشک نکنه بس شو
یک فرهنگ در روز نوروز ما داریم که جا افتاده یا در فرانسه واجه بس منطقه زیادتر واجه علم کشیه مو علمی که در حسینیه داره و علم تامنی سال یک دفعه باز بیرقای زرنمونی باز دینمی جماعت خاطو مرده ریزه و کتا کلگی جمع شن من سعی منه سنزی علم مثلا علم 4-5 نفر کش منه اگه علم خوب رقم تو بال شد که سون یک طرف کیلک نشد و خیلی خوش اگه کیل شد میگیم سال والا سال خوب نبه خب یعنی تلقین میکنه بله رقم بالا بار که در مزار شریف میشه همون رقم با وجود از اینکه امسال بسیار به آسانی و سبک بلند شود و یک سال خوب و خوش هم داشته باشیم که انشالله امان بین است یک سال سراسر سر نشاط برای تمام مردم افغانستان آرزو میکنیم. خب میریم با هم یک دنبوره و یک آهنگ هزارگی خیلی قشنگ از برادر ما فواد جان میشنیم. فواد جان آماده ای؟ در قدم اول سال 1398 را برای تمام دوستای خود چی که در داخل افغانستان است و چی که در خارج از افغانستان است از صمیم قلب تبریک و تهنیت عرض می‌کنم. و از او گذشته تیر شده مهمی یک پنج آهنگ یا یک سرود را که جرمونه بالاخره در روز نوروز یا سال نو در خانه جمع میشه رفقت میته خوشی و خندیده و بالاخره میته سرپو را بربر مونه. درسته؟ بله. آره دیگه باش که یک آهنگ بخوانم بلدشم خبر نمی که صدای دلخراش از ما شما خوش میه یا نه میه. خواهش میکنم. بابا اجازه است دیگه بخوام بیا بوری علای اردیم دا میل نوروز بوری دا بندی قرغن بیا بوری علای اردیم دا میل نوروز بوری دا بندی قرغن مل نوروز برید کوی پغمون تبریک بوگی 1398 مل برید کو مل بری علای دا کوی پغمون تبریک بوگی دیدن 98 سال نوروز از این نوتر کنیم و جشن نوروز از این بهتر کنیم امو قول و قرار گینه ها را بیاییم سال خوب ما کمتر کنیم تو را قطار دنبوره بخوانم تو را در یخی چله بخوانم تو را قطار دنبوره بخوانم تو را قد یخی چله بخوانم
رده یخی چل زمستان دل پر غم قده و دیده بخوانم رده یخی چل زمستان دل پر غم قده و دیده بخوانم شکر باری علی در جشن نوروز کالا بابشی علی ایشیل و سو شکر باری علی در جشن نوروز کالا بابشی علی ایشیل و سو کالا بابشی علی ایشیل و سو خب آهنگ خیلی جذاب و جالب همه گیره مخصم دیگه رفتن من پشت آهنگ رفتن برنامه همچنان ادامه دارد. من میخوایم یک چند واژه دلیل بپرسم که برادر ما یا خواهرای ما به زبان و یا به لهجه هزارگی رو با ما ترجمه کنن، چرا که همکارای تکنیک ما هم خیلی علاقه‌مند شدن که باید بعضی کلماتی که ما به دری میگیم اونا رو به هزارگی یاد بگیرن و بعد از اون استعمال کنن تا باشه که فرهنگ مردم هزارجات ما هم در نواحی مختلف وطن اسم افغانستان گسترش پیدا کنه. خب ما بعضی وقتا از نام شما علیرضا جان، ما بعضی وقتا مثلا امروز وقتی که به طرف برنامه آمدیم ناوقت شد ما گیتم تو سراسیمه ای طرف کشته تا که موتر بیایم به این طرف برنامه. حال سراسیمه رو به زبان هزارگی ما چی میگه؟ یک برغک مثلا ادامش ورخطا و ابلک. مثلا ما وقتی سون دفتر میمودم ابلک ورخطا مودم سراسیمه مودم ورخطا و ابلک. ورخطا و ابلک. ابلک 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 سایکن انگلیسی نشه سیاه نشه از ما ابلک. ابلک یعنی ما گیتا امروز ابلک بودیم. ابلک آماده. ابلک آماده ما گیتا. خب در رابطه با اینکه مثلا اگر بعضی وقت آدم مسافر داره از روز سال نو است یگان مادرها میشینن گریه میکنن، حالا می گریه رو به هزارگی چی میگه؟ ما وقت دیدیم می آقای گو کیان جواب بده که میا چیز میگه. آقای گل خود از آقای گل خانم‌ها رو آقای گل خوار آقای گل نه آبای کسا آبای کتا تر دیم آبای گل من خیال کردم آقای گل گفت نه آقای گل اوز باشه دو آقای گل. خب از کدام آقای گل بشنویم؟ مثلا ما آقای گل اول میشنویم. فاطمه جان که در پلیش مشتن. سلام عرض میکنم. عید سال نو به کلگی تبریک میگم. خب شما چی؟ خب من گفتم با گریه رو یکان وقت آدم در روز سال نو دل آدم پر میشه، مسافر داره یک آرزو داره که با اون نرسیده گریه آدم میگیره. حالا نوروزی نمی آورده باشن مخصوصا شما نامزد هستید؟ نه خیلی نامزد نیستم. اگه نامزد شدید و نامزد شما نوروزی نیاره گریه کنین، هم گریه رو چی میگن به زبان هزارگی؟ اویم میگه، چخرام میگه. البته خب چخرام میگه، اویم میگه. خب همین دو مثلا وقتی گریه زیاد کنی چی میگن؟ چخرا همین قسم است؟ وی زیاد کنم. خب خوب است. گیتا خود سوال نداری کدام سوال؟ اوی نکنی خودت. نه من شکر خدا خنده میکنم. خنده رو چی میگن؟ خنده پوزخندی. ما خب امروز سال نو است پوزخندیه. خب به هر صورت در رابطه با چی هم بگین سر و صدا امروز در برنامه خیلی سر و صدا بود.
حالی سر صدا رو چی میگن؟ از فاطمه جان میپرسی. جخشور میگه. جخشور میگه. گیتا همیشه جخشوری زیاد از در برنامه. گیتا امروز جخشور نداره در برنامه، هیچ سر صدا نداره. بخصوصی سنتا جان ما فکر میکنم خودت برعکس گفتی. ما یک آدم بی سر صدا من تو آرام میشتیم. خب ما هم گفتم جخشور نداری. در ابتدا گفتی زیاد جخشور هستی. خب من کم تا یاد بگم تا که بیان کنم. خب چی رقم است؟ من چون نایفون فاطمه جان ما درست میگیم یاد گرفتیم که ما که نگرفتیم. تقریبا یاد گرفتیم. یاد گرفتیم. شما پیش برای شاید خوب شیم در اخیر برنامه. در اخیر برنامه ما سیده صحوا ازارگی پاک ستره ازارگی خبر مش خب به هر صورت حال کدام چیز دیگه نگم. بیننده عزیز مزمار خودم میگه زاغ رفت رفتار کو کرد بگیر رفتار خودش هم یادش رفت. حالا ما دریا خب به هر صورت در این لحظات بس برنامه از دایرکتور برنامه میپرسیم که چی بشنویم، کدام موسیقی بشنویم ازارگی برنامه رو به اتمام برسانیم یا اینکه کدام شعر بشنویم یا دو سوال یا یگان لغت‌های دیگه هم پرسان یا یگان لغت‌های دیگه هم پرسان کنم که دیکشنری لغت ازارگی ما هم تکمیل شوه پوره شوه. چی کنیم دایرکتور برنامه یا ماجر پوپل؟ خب یا ما هم آواز ما رو نداره. خب فکر میکنم یا ما را یک وقت میگیریم. نه خواه نبرده یا ما روز اول سال نوست به خدا با انرژی ما میخواستم پرسان کنم که می خواه برده را چی میگن. خب از فاطمه جان در کنار هستم بپرسم خواه برده را چی میگه. اگه از فاطمه جان پرسان نمیگی از اینا میپرسم که نام بخی چوب آقای ما خب اینا را خواه نبراله. خب چی میگن خواه برده را؟ به نام خدا من سال نو به شما تبریک میگم. بله. خاورده را او برده. خب ما هم قبل از اینکه ما را خواه ببره یا او ببره جا داره که یک وقتی خیلی کوتاه بگیریم. پس وقفه هم کلام شما هستیم. شما همچنان با ما همراه باشین. آرزو میکنیم نوروز خوبی را تا این دم با ما تجربه کرده باشید. خب بیننده های عزیز یک بار دیگه شما را خوش آمدید میگم و سال نو تمام شما عزیزان تبریک میگم. انشالله که یک سال خیلی خوب و خوش داشته باشین در کنار خانواده های عزیزتان. و علی جان امروز علی رضا جان البته میخواین یک پارچه آهنگ خیلی زیبا را تقدیم ما و شما عزیزان بکنن. خیلی خوبتر است اگر سمیتا موافق باشه. بریم طرف علی رضا جان که با سمیتا نگه من موافق نبودم خودت رفت. نه چرا موافق نباشیم؟ ما واقعا همیشه موافق بودیم و مهمانای ما کمی تغییر کرد. ما در این قسمت از برنامه رئیس گروه عاقل فرهنگی عاقل یعنی یارمل جانم با خود داریم. نمیفهم تا حال کجا بودن. حالا آمدن خوش آمدین تا برنامه. میشه صحبتایی داشته باشین راجع به فرهنگ. کو چیز کم و بیش نگفتن. اگه کدام چیز کم بود شده باشه از مهمان قبلی ما میشه خود تکمیلش کنی علی جان. من سلام و عرض ادب دارم خدمت پاک شما. امروز سال نو است. سال نو تبریکی میدیم بلده از شما که در اینجا هستین و بلده کسایی که مور از طریق پرده تلویزیون شما میگره و بلده کسایی که در خارج هست و بلده کسایی که یک بلده کسای نیروی امنیتی از مو که بلده امنیت از مو شب و روز سینه خود را سپر مونه تا مو آرام در این برنامه خود داشته شی تا آرام در این سال نو خود را تجلیل کنی. ما البته دیگر دوستای مو تمام شیره گفته بلده فرهنگ از مو که بلده رو سال نو دیگه او قرص چیز نخواد من دشه که ما بگم و ما که یکم ناوقت هم دم بابای مر پشت کلچه را یک داد از بازار گفته کلچه خانگی جور کرده تو بر کلچه کابلی بیار. از خاطر میمو هم داده خانه. ما هرچی گشتم که کلچه کابلی پیدا نداشتم. بابای بو بخشید دیگه از او خاطر تا ناوقت داشتم تا اینجا مادم ناوقت شده. بابا نواسط برق واری رفت و برق واری آمد و برق کابل واری. اما خوب شد آمد. ما بلده شما سال نو تبریک میگیم. خب حالا میشه در رابطه و همین گروهتان کم برای ما بگوین معلومات بتین تا بیشتر در رابطه این ما معلومات ما بیشتر شود. خب گروه از مو در امیم سالی که تیر شده امسال بخیر سال نو بسته آغاز شده و این گروه از مو آخو یک ساله شده دیگه. این گروه در امی سال 97 جور شده اولای 97 جور شده. مو امی جمع جوانا جمع شده. البته بابی مو پسانم دک بس گفته که ما در جمعشون مییم بس بابی مو ما در امی جمع جوانا جمع شده بین روی فرهنگ ازرگی کار کنی. امی شروع کردی تقریبا یک سال میشه بس مو تمام امی کارهای از مو که است روی فرهنگ ازرگی میچرخه. تمام برنامه مو که است هر برنامه میگیری هر گپی را که مونی امی زبان خره مثلا کالای خره مثلا نان خره
هر چیز خرا که میگیری امور در زرگی جور مونی. حالا این رقمی در نظر یکو نه که شما خیلی آدمای متعصبین تنها روی فرهنگ زرگی کار مونین. ایگابانیه مو فقط میخوایی که هر گپ که شوه امو به صورت خوب شوه. مثلا مو تنها روی فرهنگ زرگی کار مونی و دیگه دوستای ممکن است به امیر قم جور کنه. دیگه مثلا برادرای تاجیک. بسیار خوب است. با امید از اینکه همین با شما در برنامه‌های مختلف نیمه روز شما رو با خود خواهد داشتیم تا دیگر اقوام افغانستان همچنان تشویق شوند و اونا هم راجع به فرهنگ عنعنات خود صحبت کنن. ما همین روز کوشش کردم فرهنگ هزارگی را قسم وقتی که میمون میم هزارگی به مام لباسش پوشیدم. البته لباس تو خیلی بلده خوب شمیه. تشکر از شما. هم بلده ما خوب میگه نمیفهمم. خب به هر صورت خب اگر شما موافق باشی بریم از علیرضا جان یک آهنگ بشنویم که بلده ما بخونه. بلده ما بخونه ما هم بلدهش گوش بدیم. همین آسان دیگه فهمیدم. خب علی جان و بخاطر سال نو بلده پاک شما از زندگی خو یازگشی قلب خو بلدهشون تبریک میگم. سال خوب خوش داشتین. امید که همیشه جور بشین. و امید که می خواندن از من مورد پسند شما قرار بگیره. شهر کابل من میرم شهر کابل تنام مانی الله پندقی گل من میرم شهر کابل جفا دیدم شب و روز جفا دیدم شب و روز گل خوش تا به اون چی از تو باشه گل خوش تا به اون چی از تو باشه خنجر ده دل ما بچی علی زدی خنجر ده دل ما جگر پاره شده تا بند دل ما بچی علی زدی خنجر ده دل ما جگر پاره شده تا بند دل ما مخوهش بین مفتوم ده گناه خو مخوهش بین مفتوم ده گناه خو گناه است توی یا دل سبیل ما گناه است توی یا دل سبیل ما امروز خانه تو بیوم دل مموش امروز خانه تو بیوم جگر پر خوب پیشیای تو بیوم جگر پر خوب پیشیای تو بیوم من میرم شهر کابل تنها میمانی الله بندقی گل دلی بیچاره و نومید خورما دلی بیچاره و نومید خورما امید کرده در دروازه تو بیام امید کرده در دروازه تو بیام من میرم شهر کابل تنها میمانی الله پندقی گل
برچی از تو باشه من میرم ملکی برچی از تو با من میرم ملکی برچی از تو باشه من میرم ملکی برچی از تو باشه با کابل دارم مرچی از تو باشه با کابل دارم مرچی از تو باشه من میرم شهر کابل شهر کابل من میرم شهر کابل تنام مانی الله بندق گل من میرم شهر کابل. زیبا، بسیار سروده زیبا. تشکر میکنم از خودتان. خب بیاین، قبلا برادر ما گفتن که ما در ایام نوروز تخم جنگی هم میکنیم دیگه. به خاطر پایان این بخش بیا با هم یک چند ضرب المثل از مهمانان میشنیم و همچنان تخم جنگی میکنیم. مالی تخمانی که برای شما چه قسم تخم جنگی مسابقه است؟ چه قسم از در فرهنگ شما؟ کدام جایزه مایزه داره نداره؟ این تو هم تخم جنگی که است، هم یک دو رقم، یک سرک موگه یک پچک موگه. باز اول سرک میزنن، هر کدامشی که میده شده بازو رو باز پچک شده میزنن. دیگه جایزه خاص نداره. اون خود چی را که هر کس برده گل خود چی را میده تا تخم اردوش او میگیره. باز تخم بازم کسی که برده گل مو مخرب است و میگیره مخرب. خب پس گیتا تخم جنگی میکنی؟ سمتا جان، اول خودت چون بزرگ هستی ما حق اولیت به خودت میدم. خود میشه آغاز کنی باز. والا ما قدریات ندارم، اما ما کوشش میکنم میشه بس باش ممرای. چی میگفتین؟ آقای گل. آقای گل. آقای گل نه آقای گل. آقای گل. اینو بازی کنی خودت؟ باز ما هم بازی میکنم. خب پس ما تخمار بگیریم. علی جان اجازه هست؟ اجازه است. خب سمتا جان، بله میشه که یک خواهر ما بیاین و بسیار خوب مهربانی کنن بر ما. بسم الله. فکر کنم کارم نکردم، گپ پس میگه نکرده کار که کار کنه پروردگار نده. نه ابو گلدان بیچاره. خب بسم الله. اما گپ خوی تخم رنگم کردن. این تخم که از سابق پچک است. خب بگیرین انتخاب کنین. خب شما دوتا اول تخم جنگین، من ببینیم چه قسم از ما یاد بگیرم. من تا حال یاد نداشتم. خب بگی یک خودت انتخاب کن. اما از انتخابت. خب علی جان پس شما بگیرین. خب یک رسم دیگه هم داره. چی رسم داره؟ که باید دیره پوتکان کنه تا این رقمی نشه که خوش کده شده بگیره باز او ما این طرف فوت میکنم. باز میده نباشه. ما یک تخم انتخاب میکنم، شما این طرف فوت کنین با کی بتم. نه باید دوره تخم پشت سر خدا بگیره که خب این پشت سر میمونیم. یک تخم میگیریم. خدا مهربان است که تخم. خب اولیش از خودت باشه علی؟ باشه خوبه. اینه ای از علی. خدا کنه که خوب شی باشه. کم طرف دختر بشکاله. اینه یا من از خودت. میشین یا ما بشنم. خب بردار شدم. خب اینال چی رقم؟ به اینال تو بیشه دیگه. نه اردوش با بردم. مره خب ایناله. خب گیتا جان، اینال نوبت خودت که طرفو تخم جنگی میکنی یا یکی؟ خب سمتا جان، تخمایی که در پیش من همه پچک هستن. گیتا خودت چی کن؟ خب اون تخما رو میشه بگیری؟ ما بگیرم؟ بگیر دیگه. یکی نمیارن همکارا میارن. این تخما پچک بوده. میمان هستیم دیگه. تو میمان شما سرگم باز خوب نیست که ما بخیرم سر زمان. خب بعد شده ما امروی کی بازی کنم؟ خودم امو قانونی که گفتن که باید تخم پات باشه یکی رو انتخاب کنی. انتخاب که باز میشه که فاطمه جان تخم جنگی کنی. امروی خودم؟ آبیا بازی کنیم. خب خیلی خودت بر ما تخم انتخاب کن. با تو پنهان باید باشه. اول بر شما فرق نمیکنه دیگه. او خودت میفهمی که بکی اول مهربانی کنی. از مست؟ گیتا متوجه باشی. گیتا دل جان دیگه سمتا برو. یک قسم تخم چند دفعه دید. خب نه ما بردم. گیتا آفرین. گیتا گپ نان چاشت است. متوجه باشی. خب ما بگیرم یا شما؟ نه شما. پس برنده امروز ما گیتا بود و علی جان بودن. خب
حالا ابی برنده با برنده سنتا جان این فکر میکنم می بشقاب تخم مربوط ما میشه دیگه. اینا ما میبریم که خود میبریم بردیم دیگه. خب ما میخوایم چند ضرب المثل و فکایت هم از شما داشته باشیم. از بابا پرسان میکنیم راجع به ضرب المثلای مردم هزار ضرب المثل دارن ندارن، چگونه است؟ میشه چند ضرب المثل هم به ما بگین بابا این والله ما که ضرب المثل زیاد داریم. همین دقیقه زینا کنه شده تخمک آورد که چپکت نمیخوایم راجع به می کار دخترها یگام ضرب المثل. والله مو ضرب المثل که زیاد داریم. همین دقیقه دیاد من نمیاد ما بلدیشم بگم چطور که یک فکایی بلدیشم بگم. خب شما فکایی بگین ضرب المثل از علی جان باز میشه. فکر کنم محمود خنده کن یک ضرب المثل دم زیر زبان گفتن ما. البته به اجازه دوستا ما بلدیشم یک فکایی بگم که یک روز یک نفر موتور سرک موتور بسیار موتور خمار مو رفته بگم پشتش یک موتر ما دیر موتر زد و زمانی که موتروان در پالی ازی رفته که ببخشین سالیمید نه والله ما سالیم نیم قربان زوارم. خب علی جان شما بگین یک ضرب المثل می خواهر ما کامدن چای چپه کردن گلدان چپه شد از پیش شما یک ضرب المثل دم زیر زبان داد زمزمه کردین. من شنیدم میشه حالا بلند بگین. ما ضرب المثل ما بگم؟ بگین دیگه شما اگه خب اگه شما نمیگین فکر میکنم برادرای طرف امیرا بیادرها چی میگن؟ براروی طرف خوب یاد دارن. فکر میکنم از اونا بشنویم. خب از براروی ما میشنویم. وقتم کم معدود مانده. گیتا جان میمونی ما خودم طولانی شد. دل ما نمیشه سنتا جان. بیا کی شار کنی آغیل خرم بیا کی شار کنی آغیل خرم پخته کنی خانه کاگیل خرم فرهنگ دیگرو در کار من نه فرهنگ دیگرو در کار من نه بیا کی جور کنی فرهنگ خرم. در قدم اول سال نو از در قدم اول سال نو بلده از شما و بلده مهمانای عزیز و بلده پاک شما برای بیننده های عزیز از ته دل خود تبریک میگم و امید داریم که یک سال خوب و خوش را داشته باشین. ضرب المثل از رگیر میگم یک بلده شما میگه که میگه خانه پر خاطر بدنام سر پیر خاطر. یعنی چی علی جان شما ترجمه میکنین؟ خب معنیش است که میگه خانه خاطر زیاده ولی اگر کدامگاه بشه مثلا در خانه بود باز بدنام دیگه آجا میشه خاطر این کچه در خانه میشه بدنام میشه. زیاد هستند اما اگر گپ شوه اما خانه بدنام میشه. یا اگر گیلاس مثلا دسرخوان فاطمه جان امروز خراب آور کرده بود گلدان تکی داده بود بشقاب دیگه نمی بازی در نامی آجا تمام میشه دیگه. بدنام آجی بیچاره تمام دیگه بدنامی در پای از میشه. خب به هر صورت واقعا از جمعی که امروز با شما داشتیم خیلی چیزهایی را آموختیم، خیلی چیزهایی را یاد گرفتیم راجع به فرهنگ مردم هزاره. ما واقعا به ما خوش گذشت. آرزو میکنم به شما هم خوش گذشته باشه. ما کوشش میکنیم که راجع به این به بیننده‌های برنامه ما هم معلومات بیشتر بدیم. اگه گیتا موافق باشه دیگه کم کم بریم طرف استودیوی بعدی. مهمان دیگه هم داریم. امروز روز سال نو است و مهمانی ما هم خیلی طولانی شد. میگن که اگر در روز اول سال نو زیاد مهمان آدم بره تا آخر سال نو مهمان خواهد رفت. خدا خیر ما گیتار پیش بیاره که امسال ما خدا کدام ولایت بامیان بریم کجا خواهد. خب همین خودت سنتا جان بامیان از زیاد خوش داری. همراه صوفیا جان یک جایی که جایش خالی است امروز. و ما آرزو میکنم بر خودت در سال نو که بخیر خودت یک بار بامیان بری همراه ما و صوفیا جان که اونجا بیشتر ساعت ما تیر شد و بیشتر در رابطه اقوام هزاره و اینکه رسم و رواجشون بیشتر بود. بسیار خوب میشه. با هم میداریم. تشکر میکنیم از شما از حضورتان، از اینکه راجع به فرهنگ هزارگی صحبت کردیم. تشکر از بابا جان، از خواهرای زیاد خوب ما.